سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. یک سوالی این روزا ذهن خیلی ها رو درگیر کرده: مهاجرت بکنیم یا نه؟ و خب جوابش به این سادگی ها نیست. اصلا من نمیدونم چطور همچین سوالی به وجود اومده. آدم میتونه بگه آقا اگه ما مهاجرت بکنیم چی به دست میاریم، چی از دست میدیم، یا به طور کلی مثلا یه شخصی برای خودش این سوالو داشته باشه، ولی برای همه یه جواب کلی امکان نداره. با این حال من به سرم زد که نظر هوش مصنوعی رو در این باره بدونم. برام جالب بود چون خودم هم 15 ساله که مهاجرت کردم. از چت جی پی تی پرسیدم مهاجرت بکنیم یا نه. تصمیم به مهاجرت یکی از بزرگترین تصمیمات زندگی است و نیاز به بررسی دقیق دارد. در اینجا چند سوال مهمی که می توانید از خود بپرسید تا به شما کمک کند این تصمیم را بگیرید اینا هستند: اهداف و انتظارات شما از مهاجرت، وضعیت مالی و اقتصادی، زبان و فرهنگ، حمایت اجتماعی، قوانین مهاجرتی و اقامتی، مزایا و معایب. آخرش هم میگه که هر فردی شرایط و اولویت‌های متفاوتی داره و خودش باید حسابی تحقیق کنه و برای خودش یه نتیجه‌ای بگیره. وقتی یکی هم این سوالو از من میکنه، واقعا نظر منم همینه. من چه میدونم مهاجرت بکنی یا نکنی؟ عزیز من، خودت باید بشینی تصمیم بگیری. بعد اینا رو هر کدومو توضیح هم میده یه مقدار. مثلا از اهداف و انتظارات مهاجرت میگه که به دنبال فرصت‌های شغلی بهتر، کیفیت زندگی بالاتر، تحصیلات بهتر برای خود یا فرزندان و یا دلایل شخصی دیگر. در مورد وضعیت مالی و اقتصادی میگه آیا میتوانید هزینه‌های مهاجرت و زندگی در کشور جدید را تأمین کنید؟ آیا پسنداز کافی و برنامه‌ای برای درآمدزایی در کشور مقصد دارید؟ زبان و فرهنگ: آیا با زبان و فرهنگ کشور مقصد آشنا هستید؟ آیا میتونید با فرهنگ جدید تطبیق پیدا کنید؟ حمایت اجتماعی: آیا در کشور مقصد دوستان، خانواده و یا شبکه حمایتی دارید؟ داشتن یک شبکه حمایتی میتواند در کاهش استرس و تطبیق با محیط جدید هم کمک کند. شماره 5: قوانین مهاجرتی و اقامتی. آیا از قوانین مهاجرتی و اقامتی کشور مقصد آگاه هستید؟ آیا میتونید ویزا یا اقامت دائم دریافت کنید؟ و در آخر مزایا و معایب مهاجرت رو با یکدیگر مقایسه کنید که منطقیه. بعد من حالا خواستم ازش سوال کنم، پرسیدم از ایران چطوریه. 5 تا دلیل رو گفت برای اینکه افراد معمولا از ایران مهاجرت میکنن. 1. فرصت‌های شغلی بهتر. 2. تحصیلات. 3. کیفیت زندگی. 4. آزادی‌های شخصی و اجتماعی. 5. شرایط اقتصادی و اجتماعی. در مورد شماره 1 میگه بسیاری از افراد به دنبال شرایط کاری بهتر و فرصت‌های شغلی بیشتر در خارج از کشور هستند، به خصوص اگر مهارت‌های خاصی دارند که بازار کار ایران کمتر به آنها توجه میکنن. تحصیلات: خب بعضیا برای ادامه تحصیل مهاجرت میکنن، یعنی دسترسی به دانشگاه و برنامه‌های آموزشی بهتری داشته باشن. کیفیت زندگی: بهبود کیفیت زندگی، دسترسی به خدمات بهداشتی و آموزشی بهتر و محیطی پایدارتر از دلایل دیگر مهاجرت است. 4. آزادی‌های شخصی و اجتماعی. برخی افراد به دنبال محیطی هستند که در آن آزادی‌های بیشتری داشته باشند برای بیان عقاید، سبک زندگی و سایر حقوق فردی. شماره 5: وضعیت اقتصادی و اجتماعی. وضعیت اقتصادی و اجتماعی ناپایدار ممکن است افراد را به فکر مهاجرت بندازد و جستجوی محیطی با ثبات‌تر و امنیت بیشتر. خب این جوابا دیگه یه ذره رباتیکه، ولی تقریبا همین چیزایی که مردم میخوان مهاجرت کنن. به نظر میاد هوش مصنوعی اینا رو درست فهمیده. نتیجه گیری: تصمیم به مهاجرت یه تصمیم شخصی است، بستگی به شرایط و اهداف فردی شما دارد. این بخشش من موافقم. مهمه که با دقت بررسی کنید، تصمیم بگیرید که به بهترین شکل ممکن نیازها و انتظارات شما رو برآورد. پس چرا هی مردم از مهاجرای دیگه این سوالو میپرسن؟ این سوال منه. پرسیدن از دیگران درباره تجربه مهاجرت و دلایل آن امری طبیعی است. یعنی یه جورایی داره میگه طبیعیه داداش. اطلاعات و آگاهی: تجربیات شخصی، تایید و اطمینان، مقایسه مزایا و معایب، کاهش اضطراب و نگرانی، شبکه سازی و ایجاد ارتباطات. میگه به طور کلی پرسیدن از بقیه مهاجرا کمک میکنه افراد تجربه اونا رو هم داشته باشن، با چشم بازتر و اطلاعات بیشتری این کار رو انجام بدن. بعد ازش به طور خاص درباره مهاجرت به کانادا پرسیدم. مهاجرت به کانادا یکی از گزینه‌های محبوب برای بسیاری افراد در سراسر جهان از جمله ایرانیان است. کانادا به دلایل متعددی مقصدی جذاب برای مهاجرت محسوب می شود. حالا دلایلی که برای
مهاجرت به کانادا گفت. برنامه‌های مهاجرتی متنوع، کیفیت زندگی، تنوع فرهنگی، فرصت‌های شغلی و اقتصادی، محیط زیست و طبیعت بکر. درباره هر کدوم از اینا هم باز یه توضیحاتی داده. بعد نوشته نکات مهم برای مهاجرت به کانادا: 1. تحقیق درباره برنامه‌های مهاجرتی. 2. مدارک و فرآیندهای قانونی. 3. آمادگی فرهنگی و زبانی. 4. هزینه‌های زندگی. ازش پرسیدم سختی‌هاش چیه و 7 تا مورد رو اسم برد. فرایند طولانی و پیچیده مهاجرت، سازگاری با فرهنگ و زبان جدید، بازار کار و یافتن شغل، هزینه‌های زندگی، احساس تنهایی و دوری از خانواده، آب و هوا، تطبیق با سیستم‌های جدید. بهش گفتم داداش این که دیگه از ایران موندنم سخت‌تر شد. سختی‌های موندن در ایران چیه؟ 1. وضعیت اقتصادی و تورم، شامل تورم و افزایش قیمت‌ها و نرخ بالای بیکاری. 2. تحریم‌ها و محدودیت‌های بین‌المللی. 3. محدودیت‌های اجتماعی و فرهنگی مثل آزادی‌های اجتماعی یا عدم تنوع و فرصت‌های فرهنگی. 4. نظام آموزشی و فرصت‌های تحصیلی. 5. نظام بهداشتی و درمانی. 6. ناامنی و بی‌ثباتی اجتماعی. 7. کیفیت محیط زیست. 8. محدودیت‌های فناوری و اینترنت. بعد گفتم خب اینجوری حساب کنید چجوری پس 80 میلیون نفر دارن اونجا زندگی میکنن با این همه سختی؟ گفت سوال خیلی خوبی پرسیدید. با اینکه ایران چالش‌ها و مشکلات خاص خودشو دارد، همچنان میلیون‌ها نفر دارن زندگی میکنن و بسیاری از آنها از زندگیشان راضی هستند. دلایل مختلفی وجود دارد که چرا بسیاری از ایرانیان تصمیم میگیرن در ایران بمانند. 1. وابستگی به خانواده و دوستان. 2. هزینه‌های پایین‌تر زندگی. 3. آشنایی با فرهنگ و زبان. 4. فرصت‌های شغلی و اقتصادی. 5. تطبیق با شرایط. 6. محدودیت‌ها و موانع مهاجرت. 7. احساس تعلق و میهن‌پرستی. 8. امکانات آموزشی و بهداشتی. دقت بکنید اصلا بعضی از این چیزایی رو که نوشته مردم به خاطرش مهاجرت میکنن همون دلایلی که نوشته مردم به خاطرش اونجا میمونن. پس واقعا این مسئله مهاجرت نفر به نفر فرق میکنه و تقریبا در هر سوالی که من ازش پرسیدم داره یه سری آیتم رو هی تکرار میکنه. حالا این سوالو هر جوری ازش بپرس. شما بشینین به همین سوالا به نظر من جواب بدین، یه دو تا 4 تا بکنین، ببینین برای خودتون چه تصمیم بهتره، مهاجرت کردن یا نکردن. مهاجرت هم یه کاری مسافرت نیست که حالا مثلا پاشین بریم خوشتون نیاد. اگه اینقدر واقعا فراهمه براتون که مثل مسافرت همینجوری پاشین حالا بریم ببینین خوشتون میاد یا نه، حتما انجام بدین، تست کنین دیگه. چیزی دیگه از دست نمیدین، شما همه چی رو دارید. ولی اگه باید چه میدونم همه پلای پشت سرتون رو خراب کنین، همه زندگیتون رو بفروشین تازه بیاین اینجا و مثلا کل داراییتون بشه اندازه 2 ماه هزینه زندگی، چون توی شهری هستین که مثلا $10,000 در ماه خرجشه برای زندگی، یا مثلا چه میدونم بگو $5,000، وقتی شما یه پولی بیارین تماشا میخواین چیکار کنین؟ به همه این مسائل باید فکر کرد. و البته خب یه عده‌ام هستن که بمونن اونجا، خب تلف میشه استعدادشون، وقتشون، شاید با اون کاری که بلدن خارج از کشوری رو درآمد بهتری براشون فراهم باشه. خب البته آدم مهاجرت میکنه، متاسفانه. البته کاش همه چی میشد تو همون کشور خودمون باشه. خلاصه این یه سوالیه که دیگه شما باید شخصا از خودتون بپرسین و حسابی 2 تا 4 تا کنین. خیلی بستگی به شرایط داره، بستگی به شرایط شما، بستگی به شرایط اون جایی که میخواین برین، بستگی به اینکه اصلا اونجا شما رو قبول بکنن که برین یا نکنن. تو ویدیوهای بعدی باز شاید از تجربیات شخصی خودم هم بگم. لطفاً دیگه حمایت کنید، همه جا سابسکرایب کنید، زنگوله بزنید، من دیگه دونه دونه اسم نمیبرم. دوستتون دارم، خیلی مراقب خودتون باشین. فعلا.